اجازه بدید شما رو به دنیایی از تعلیق و تعجب ببرم. وقتی نقاب از چهره حقیقت برداشته میشه، داستانها به پایانهایی میرسن که فراتر از تصورات ماست. توی این ویدیو شما رو به سفری میبرم که توی اون 6 فیلم با پایانهایی غیر منتظره ذهنتون رو به چالش میکشن. از تاریک ترین گوشه های روان انسانی تا درخشان ترین لحظات تاریخ سینما. این فیلم ها نه تنها داستانهایی رو روایت میکنن، بلکه مرزهای واقعیت و خیال رو در هم میآمیزن. پس حتما چراغ‌ها رو خاموش کنید و خودتون رو برای تجربه بی‌نظیر آماده بکنید. با من همراه باشید که ما در حال ورود به دنیایی هستیم که هر پایان آغازی دوباره است. سلام، من احمد هستم و اینجا کانال سینمولوژیه. فیلم اول The Handmaiden یا خدمتکار. خدمتکار توسط پارک چان ووک کارگردانی شده. یک داستان عشق، انتقام و فیلم پازلیه که در دهه 1930 و در زمان اشغال کره توسط ژاپن رخ میده. این فیلم بر اساس رمان نوشته سارا واترز ساخته شده، با این تفاوت که محیط داستان از بریتانیای دوران ویکتوریا به کره تحت سلطه ژاپن تغییر کرده. این فیلم یک تریلر روانشناختی تاریخیه که عناصر درام، رمانتیک و تریلر رو در خودش جای داده. پارک چان ووک کارگردان فیلم با استفاده از تغییرات مکرر از دیدگاه شخصیت‌ها، چگونگی درک ما از شخصیت‌ها، انگیزه‌های اونها و داستان کلی رو تغییر میده. این فیلم نه تنها قدرت مردان رو به چالش میکشه، بلکه به طور خاص به پارادایم جامعه سختگیرانه در مورد هترونورماتیویته، قومیت و طبقه تحدی میکنه. هترونورماتیویته یک فرضیه است که میگه افراد باید به نحوی خاص رفتار کنن که بر اساس جنسیت بیولوژیکیشونه، یعنی رفتارهای زنانه و رفتارهای مردانه. خدمتکار در جشنواره فیلم کن 2016 برای دریافت جایزه فیلم برتر غیر انگلیسی زبان برنده شد. همچنین 69 جایزه از 104 بار نامزد شدن رو توی کارنامه خودش داره و امتیاز این فیلم از سایت IMDb 8.1 از 10. برخی از منتقدین معتقدند که این فیلم نه تنها به چالش کشیدن نگاه مردانه رو بررسی میکنه، بلکه نمایش جنسیتی ساپیک و تجسم ارتباطات جنسی بین دو زن رو به طور مشکل ساز و مشتاقانه به تصویر میکشه. با این حال برخی دیگه معتقدند که فیلم در نمایش تجربیات زندگی واقعی افراد متمایل به همجنسگرایی در دهه 1930 بیش از حد خود خوشبین بوده. داستان فیلم راجع به جیپور جوانی به نام سوکیه که به عنوان خدمتکار به خدمت یک وارث ژاپنی ثروتمند به نام خانم هیدکو در میاد. اون درگیر یک توطئه‌ای توسط یک کلاهبردار دیگه میشه که شما به هیچ وجه نمیتونید حدس بزنید که چه اتفاقی قراره بیفته و از چه زاویه دیدی شما قراره به این ماجرا نگاه کنید. قطعاً شگفت زده میشید. فیلم دوم The Others یا دیگران. ماجرای فیلم در سال 1945 در جزیره جرسی اتفاق میفته و به دورانی تمرکز داره که زنی به نام گریس با 2 فرزند خودش در یک خونه دور افتاده زندگی میکنن که اتفاقاً به یک بیماری نادری هم مبتلا هستند که نمیتونن نور خورشید رو تحمل کنن. این فیلم یک فیلم ترسناک روانشناختی گوتیک و ماورالطبیعه است. سکاندار این فیلم الخاندرو آمیناباره که تونسته با ایجاد یک فضای ترسناک و متفکرانه تمرکز بینندگان رو بر روی داستان جذب کنه و به چالش بکشه و باعث بشه که اونها داستان رو از زوایای مختلف با توجه به تکنیک‌های نوآورانه و تغییر دیدگاه در طول فیلم ببینند. The Others در کارنامه خودش جوایز متعددی رو از جمله بهترین فیلم، بهترین کارگردان و بهترین فیلمنامه اصلی در جوایز گویا رو داره. این فیلم امتیاز 7.6 رو از 10 از سایت IMDb دریافت کرده. مخاطبین این فیلم غالباً توانایی فیلم در ایجاد یک فضای ترسناک و متفکرانه رو تحسین کردند. به صورت خیلی غیر منتظره خدمتکاران این خونه اونجا رو ترک میکنن و گریس
اسکورسیس با بازی بی‌نظیر نیکول کیدمن مجبور میشه که خدمتکاران جدیدی رو استخدام کنه و ماجرا از همونجا شروع میشه. این شاهکار سینمایی با بازی برجسته نیکول کیدمن قطعا نگاه شما رو به فیلم‌های ترسناک تغییر میده و با پایان بندی بسیار زیبا و شگفت انگیزش شما رو حیرت زده میکنه. فیلم سوم The Sixth Sense یا حس ششم. ام نایت شیامالان داستان پسر بچه‌ای به نام کل با بازی هیلی جوئل آزموند رو روایت میکنه که قادر با مردگان ارتباط برقرار کنه. یک روانشناس کودک به نام مالکوم کرو با بازی بروس ویلیس سعی داره به اون کمک کنه. فیلم حس ششم یک درام رازآلود و بسیار هیجانیه. کارگردان فیلم رو به گونه‌ای نوشته و کارگردانی کرده که بیننده رو به دنیای شخصیت‌ها و روابط اونها وارد میکنه و با اونها همدلی میکنه. حس ششم به کارگردانی ام نایت شیامالان در سال 1999 برای 6 جایزه اسکار نامزد شد، از جمله بهترین فیلم، بهترین کارگردان و بهترین فیلمنامه اصلی. این فیلم در کارنامه خودش برد 37 جایزه و نامزدی برای 56 عنوان رو داره. در طول فیلم شما درگیر ارتباط مالکوم کرو روانشناس کودک با کل هستید و این روایت رو به جلو میبرید و یک باره و بسیار غیر منتظره فیلم شما رو با یک پایان بندی شگفت زده میکنه. فیلم چهارم آنساندی یا ویران شده. داستان فیلم درباره دو قلوهای کانادایی که به کشور مادری خودشون سفر میکنن تا گذشته پنهان اون رو در میان جنگ داخلی خونین کشف کنن. حوادث فیلم برگرفته از جنگ داخلی لبنانه. این فیلم یک فیلم درام بسیار تراژیک کاناداییه. کارگردان فیلم دنی ویلنوو فیلم رو به عنوان یک سفر و جستجو برای هویتی که از طریق تجربه تراژدی، رنج و یادآوری گذشته بازسازی میشه توصیف میکنه. ویلنوو میگه من به اون به عنوان یک فیلم درباره جنگ فکر نمیکنم. من به اون به عنوان یک فیلم درباره خانواده فکر میکنم. ویران شده در سال 2010 در مونترال و اردن تصویر برداری میشه که در سال 2011 هم برای بهترین فیلم زبان خارجی نامزد میشه و با استقبال بی‌نظیری در خود کانادا و حتی خارج از کشور کانادا مواجه میشه. بعد از مرگ نوال، ژان و برادر دوقلوی اون سیمون با دوست خانوادگی و کارفرمای مادرشون ملاقات میکنن. وصیت‌نامه نوال به این شکل بوده که حتما باید 2 نامه رو به 2 نفر برسونن. یکی برادرشون که اصلا از حضور اون هیچ خبری نداشتن و دومی پدرشون که فکر میکردن مرده است. توی این مسیر ژان قبول میکنه که نامه ها رو برسونه، اما سیمون اون رو همراهی نمیکنه و ماجرا بسیار پیچیده میشه و اتفاقات بسیار عجیبی میفته و در لحظه آخر فیلم شما دقیقاً ویران میشید. فیلم پنجم The Game بازی. فیلم داستان یک بانکدار سرمایه‌گذار ثروتمند رو روایت میکنه که توسط برادرش یک هدیه تولد مرموز دریافت میکنه. شرکت در یک بازی که به طریق بسیار عجیبی با زندگی روزمره اون تعامل داره. همونطور که مرز بین زندگی واقعی بانکدار و بازی شروع به مبهم شدن میکنه، نشونه‌هایی از توطئه بزرگتری شروع به ظاهر شدن میکنه. بازی یک فیلم معمایی و هیجان انگیز آمریکاییه که در سال 1997 توسط دیوید فینچر کارگردانی شده. 2 بازیگر اصلی این فیلم مایکل داگلاس و شان پن هستند. این فیلم یک نامزدی جایزه اسکار داشته و از سایت IMDb امتیاز 7.7 از 10 رو دریافت میکنه. امکان نداره که در طول فیلم شما بتونید تشخیص بدید که کجا بازی اتفاق افتاده و کجا اتفاقات واقعی هستند تا لحظه آخر این فیلم. شما در لحظه آخر فیلم هم شگفت زده میشید.
فیلم ششم The Best Offer یا بهترین پیشنهاد. داستان فیلم در مورد ویرجیل اولدمن با بازی جفری راشه، مدیر معروف و پیر یک خانه حراج برجسته. ویرجیل توسط یک خانم جوان مرموز به نام کلر با بازی سیلویا هوکس استخدام میشه تا مجموعه بزرگی از هنر و آنتیک هایی که از والدینش به ارث رسیده رو حراج کنه. یک فیلم روانشناختی هیجانی به زبان انگلیسیه که در سال 2013 توسط ژوزپ تورناتوره نوشته و کارگردانی میشه. دیدگاه فیلم و هدف کارگردان نشون دادن سقوط یک شخصیت خشک و سختگیره. تورناتوره توی این فیلم به بررسی عمیق روح ویرجیل اولدمن پرداخته و ما رو دعوت میکنه تا در مورد هویت خود و وهم‌هایی که ما ایجاد میکنیم تفکر کنیم. این فیلم از 26 عنوانی که نامزد شده 25 جایزه رو دریافت میکنه. برخی از مخاطبین معنای فیلم رو در داستان جذاب و هیجان انگیزش در مورد هنر و سختی‌های کسانی که با زیبایی در تماس بودن می‌بینن، اما به نظر میرسه که این داستان در واقع در مورد یک فرد و روابط انسانیه، فقط با هنر زیبا پوشونده شده و در آخر فیلم شما قطعاً شگفت زده خواهید شد. دوستان عزیز، امیدوارم که از این اپیزود لذت کافی رو برده باشید و ممنونم که تا این لحظه همراه ما بودید. فراموش نکنید که نظرات خودتون رو درباره فیلم هایی که معرفی کردیم و پایان هایی که بیشتر شما رو شگفت زده کرد در قسمت کامنت ها با ما به اشتراک بگذارید. اگر از این ویدیو لذت بردید با یک لایک میتونید ما رو حمایت کنید. احمد هستم و اینجا سینمالوژی.